بله استاد حشمت الله شفیعیان هم امروز خدمتشون، شاعر، روزنامه نگار و سینماگر، برنده جشنواره بین المللی توس و فیلم مرگ اسفندیار، پایه‌گذار ادبیات نوین لرستان و شعر ترانه‌ای لری، سردبیر نشریه حرف لر، در نزدیک صحبت میکیم و نظرات ایشون رو جویا میکنیم. استاد شفیعیان خیلی خوش اومدید به برنامه. سپاسگزارم. هم مثل شما سلام عرض میکنم خدمت تمام گلستانی ها، تمام همشهری ها، و امیدوارم همیشه سلامت بودن. گرچه دشو دیرم اما قلبم بشون زیره و امیدوارم همیشه شادا به سلامت بود. خیلی ممنون، امیدوارم جنابالیم همیشه خوب و خوش و سلامت بایید و در خدمت مویم همیشه. سپاسگزارم. ممنون. استاد شفیعیان، با توجه به فعالیت جنابالی و آثار جنابالی، آثاری به شعری لوری و شعری معروف چی، پیاله، تفنگ، حرف دل، کمبودیره، مجموع اشعار به فارسی، مشتی از خاک، بله، و ابریق در کوچه شیدایی، دو بیتی های لوری کیسه حاضر چاپ، هنی چاپ نوی، هنی ماده بازار. بله. با توجه به فعالیت ها، یه سوال خیلی به قول معروف کلی، اینکه تأثیر شعر در اجتماع چیه؟ از شاید خدمت رو دو شاخه پیام میکنم. او شاخه ای که بنونه که کتاب مهونن، یعنی شعر به عنوان یه امر خطیر خیلی مهمی برمون و سلام مکتوب مطالعه میکنن، یا یه بحث خضیه، بحث بعدی خضیه یعنی که یه تعداد مردم و اکثریت مردم هم یه شعر نده قالب ترانه به صورت مثلا سی دی و کاست بینو گوش میکن. او بخشی که شعر مکتوب مطالعه میکن خود طبعا دید عمیقتری نسبت به ادبیات دارن، دید عمیقتری نسبت به شعر دارن و به طور واضح فرهنگ دنبال میکن و قطعا خوشو سطح فرنگیشو بالاتر میره و هیته مطالعاتی خوشون عریضتر میکن با فرهنگ ملل آشنا موان. این شاخه قلیلیوری خمو ادامه داره، دون داره، یعنی بهتر جنبه تحقیقی گاهی پیام میکن به این صورت. یا یه شاخه قضیه، شاخه دیوم قضیه، خب عموم مردمان که شعر معمولا به دقالب ترانه به در کاسه توی به صلاح سیدیو یعنی گوش میکن و ایتویی به صلاح شعر تحصیل پذیره که متاسفانه در بخش دویم قضیه، یعنی در او بخش که شعر فقط در دهان آواز به صلاح خوش صدایا میشنن، مثلا شعرمون در گلوی خواننده مثلا گوش میکن و این صورت، یا شعر دیگرانه، خب طبعا با این به صلاح برخورد با ادبیات، این برخورد با شعر پدیدی ها مبتذل هم هی، بد فرهنگی ها هم هی، بد آموزی ها هم هی. مطلب اینا که اسم تأثیر میاریم، خب تأثیر دو شکل باز داره، خود تأثیر یعنی فاعل مفعولیت داره و نه که تأثیر میره و نه که تأثیر میگه. خب نقش ایما به عنوان مثلا شاعر اون نقشه که ما مثلا تأثیر میگیم، اون نقش اونونه که مثلا شعر گوش میان تأثیر پذیرن. دیگه که خب امر خطیر مثلا ها به عهده ما، یعنی به روی لبه تیر حرکت میکیم، چون به نظر ما کسی که پا میاد هیته ادبیات و شعر ما باید بسیار بسیار دقیق بود، بسیار بسیار موشکافانه غور و تفحص بکده فرهنگ مردم که اشتباه نوعه. ولی متاسفانه باز در بین اما خمو یه آیمه هستن با خوب اندک دانش چی های من اسمش میان چه و به این صورت یه نوع ادبیات مبتذل عامیانه درست میکن و بد فرهنگی های که شما میبینید تو در بیشتر اشعار و الان در بیا بازار مکاره ده به اون صورت، یعنی بگونی ها که آیمه هستن که شاید صدها سی دی رو هنه دارن، ولی اگر بشه به یه شعر ده مولوی، یه شعر ده حافظ، یه شعر ده فلانی به یه شعر دل دوره سبز شونی، متوجه عرض میشه؟ خب
اما با بخش اول که مهمو بونو خوش و تاثیر خوشونو دونن دی کتابی ها میرن و حتی به دیگران فرهنگ انتقال میان، یعنی کتاب خانان و فرهنگ انتقال میان. ولی او بخشی که با سی دی و کاست و ینو و سلام به رمین مردم شکل مناسبی ناره، علل خصوص موقع در چارچوب دیکتاتوری بود، علل خصوص متوجه از میشی دیکتاتوری به اون مفهوم که شعر رو بازبینی بکن، یعنی دولت اول شعر رو بخونه و اجازه ببین مردم میهان یا نمیهان، میهن خوشو میهان یا نمیهان. به این صورت خب معمولا شعر واقعی و صدای ملیت به گوش مردم نمیرسه. این بخش متاسفانه خوش یه دریچه نواز میکنه به طرف شعری که بینابین نه خوه نه گنه. به اون صورت تأثیر پذیری شعری مردم خب البته بحث وسیع داره که فکر نمیکنم دو حوصله این برنامه برگانجه. بله خواهش میکنم، خیلی ممنون. استاد شفیان، وضعیت شعر و موسیقی لرستان چی نیسته؟ یعنی با توجه به این سیر تاریخی اصلا پیشینه شعر لوری به کی برمیگرده و خیلی مختصر اگر مایلید تایسته چه فراز و نشیبی داشته و ایسته چه وضعیتی؟ از وقت خدمت شما این سوالی که شما میفرماید تو در واقع یه سوال نیست، یا چند سوال یا بعض پیشینه باید بوده که ببینیم پیشینه شعر لوری کجا نه، یا ای که به اصطلاح بحث فرهنگ باید ببینیم فرهنگ به اصطلاح با شعر چطوری، یا به هر حال چند تا سواله. بحث پیشینه بگیم، یه پیشینه دیر داریم، یه پیشینه نزدیک داریم. اما متاسفانه به واسه ناشتن الفبای نوشتاری در زبان لوری، اگر شاعری بیه و به صلاح یه آیم صاحب ذوقی بیه، هد او نطفه خفه بیه در گوشه روستا کسی معنی مثلا هند داشته، ذوق شعر گفتن نداشته و اگه نه اوسای داشته کسی استاد بالا سرش با یادش بیه و نه چی نوشتاری داشته. من اما غالبا خیلی شعریان داریم و که مثلا در قدیم گهگداری در مثلا روسایی که تا که شعر در قدیم و دست ما میرسه فلان چهار مثلا یه پیرمردی بیا مثلا مرده، یعنی دو تا سه تا شعر داشت و دست ما میرسه چه بس و نه ده ها شعر داشته. و یه چون الفبا ناشته من، الفبا نوشتاری ناشته من، نتونسته بنیسته سینه به سینه به صورت گشته. اما موقع برمیگردیم به پیشینه به صلاح شعر جورستان، باز هی یه سوال خوش یه سوال خیلی گپی، اما باید خیلی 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 خلاصش ببرم. پیشینه به صلاح ادبیات لوری برمیگرده اول به باباتار و این دیگه چون مناقشه سر باباتار بین ایمان فارسا در باباتار فعلا صرف نظر میکنیم که فقط یه شعرش میمونم که من دلی دیرم ز عشق گیج ویج مجبر هم زنم خینا و ریجه، یعنی فارس ها میمونم که بابا طاهر لور بیه، بابا طاهر فارس نبیه. البته من برنامه شما یادم اگر بونی تو یه بخشی در بابا طاهر ما چگونه یه شعر بیانی شما خدمت رو عرض بکنم، یه جریان بابا طاهر. اما او چیه که منه اما برمیگردیم به اواخر سلسله صفویه و بعد اوایل نادرشاه زندیه اینطوری، و این صفویه شروع میکنه که میر نوروز نما داریم. اما میتونیم تاریخ ادبیات گرستان لاقل چیه که کاملا دیاره، در نمیتونه کسی بوهی از صحابش چیه که کاملا مشخصه میدونه روزه که در او زمان بیه، یعنی مگود نادرشو هزار صد دوازه فکر میکنم به دنیا آمن نورمه و حدودا قبل از نادرشو بیه، یعنی زمان صفویه بیه. خب پادشاهان صفویه
به شعر آنچنان علاقه نشون نمیدن و هین میکردن پادشاهان صفوی. بیشتر شاعران دوست داشتن که مت مثلا حضرت علی و مت اعمه شعر بند مذهبی بود. بله، در نتیجه زمان صفویه اصلا شاعر آنچنان یعنی سیاست درباری اقتضا نمیکرد اصلا شاعر بود. اگرم شعار مبیه مثلا باید خیلی قلوب میکردن مت مثلا اعمه مداهی میکردن فلاخه. زمان نادر شام که به جنگ خوندیزی گذشته هم نادر و زمان زندیه هم که آنچنان زمان نبیه به صلاح چون خو کریم خان زند هم خود لیر بیه، اما چون واقعا کریم خان زند وکیل رایا بیه و پادشاهی نکرده و سرعت گذشته بیه قاجاریه و اصل به صلاح بازگشت ادبی در اوچه شروع بیه بیشتر. اما اما برمگرده محیب چونه که گفتم به زمان صفویه، زمان صفویه اواخر صفویه می نوروز بیه که خب می نوروز آیمه بیه مثل همه مردم آیمه آمیه بیه، آیمه که باید چندان اهل فضل بوه مثلا تحصیلات داشت و در زمان نبیه و یه هیو آثار کدیسی امامانه باز الحمدلله به هر حال یه چیه یه چیه که امام میتونیم دست آویز قرار بیم و که ما خون قصد دارم اصلا هند بکم به صلاح او مایه شناسی بکم اشعار میر نوروز اگر عمری بو انشالله بتونم یه نه شعرا میر نوروز گرچه یک دو نفر تایسه ای کار کردن و سپاسگزار مده شو مرحوم اسفندیار غضنفری بی آقای کاظمی بی بعضی به صلاح آقایان ای کار کردن و اینو کار کرد و دل منی من میخوام روح شعری میر نوروز نه اگر فرصتی بوده بش کافم به همچنین روح شعری بابا طاهر نه که ببینم آیا این روح شعری به روحی لور مهوره یا نمهوره. اما نمیتونیم به مثلا بابا طاهر لور ریتان اول فرهنگ بابا طاهر علی رغم اینکه عرفانیه نفهمیم و انطباقش نیمو با فرهنگ لوری، ببینم اصلا با فرهنگ لوری مهوره یا نمهوره به این صورت یا همچنین میر نوروزه. اما در میر نوروز اگر تاریخ ادبیات لورین شروع بکیم میایم و میایم و میایم و تا تقریبا مگر این آخرا در نارم هم میر نوروز تعدادی هستن که دش و دوسی شعر داریم، مثلا ترکمیر داریم و ملا پریشون داریم و خیلی آن داریم و نزیده یعنی بلی معروف نیستن بین مردم سیشه چه بسا خیلی در شعریاشو فرهنگ بخش بوده به صلاح به درد مردم بخوره و چون سینه به سینه آنچنان نگشته یادیشو تبلیغ نبیه به صورت در دست مردم نیستن. تنیا کسی که میتونیم به امام میر نوروز میتونیم به امام ملا پریشون ملا حقلی نمونم ترکمیر آزاد بخت و امثال اینو تا میرسیم به زمان امام به زمان امام زمان امام هم که خب مرحوم اسفندیار غضنفری امرهایی بیا بعد آقای سلاورزی بیا جناب عزت پنا بیا بنده بیم که البته کوچک هم ما جای نارم که با ما هم بیم به هر حال به این صورت تا به زمان اما که ما امیدوارم که قوام و دوام بیشتری ادبیات لوری بگیره چون بیش از اندازه اما به شعر و ادبیات که حامل فرهنگ احتیاج داریم. بله. خیلی ممنون استاد، توضیحات خیلی ریشه‌ای بی و خیلی مفید. دوست داریم سیمون در شعری خودتون بخونید اگر موافق هستید، در مایل هستید، آماده دارید و ما بینندی ها عزیز در نزدیک با کلمه خودتون و دکلمه خودتون شعرتون رو بشن. نکشده میره برنامه شعرخانی. ممنونیم، بسیار زیبا و عالی بی. اصلا شعریاتون چاپ بیا شعری لوریتون در ایران نه بلا ما بلا اگر عمری بو ما فکر میکنم خم نتونیم این کار بکنم. ما فکر میکنم کسی هنی اگر بتونه این کاران جمع بکن شعری که خانندی های هنه نه شعری که مثلا در جای هنی دکلمه کردم خب بخش در شعری ها در زمان جنگ در بین رتن بخشی در مهاجرت در بین رتن باور که یه ساگ دم در زوریخ شعر من به جا یعنی در پروازی که داشتم در هنگام مهاجرت یه ساگ چیدم من به جا که مدت ها هنی هنی هم پریشون شد.
امیدواریم که همیشه سلامت باید استاد و امیدواریم که یه روز چاپ و اشعارتون و هنبلتی ها بالاخره یکی زحمت قبول بکه، یه وظیفه قبول بکه و تلاش بکه سی چاپ یعنی آثار جنابالی. بله، یکی در آثار جنابالی ترانه خیلی معروف تفنگ بله که استاد شادبان رضا سقایی هم هنه برای نمونم اگر آماده هیستا که ما روی سیل بکیم. بله آماده هیستا و که برمیگردیم هنید خدمت. بله بینانی عزیز، گورونی تفنگ شعر استاد شفیعیان و بادنگ استاد شادبان رضا سقایی میشتویم و برمیگردیم هنید خدمت میستیم. شنگ استاد رضا سقایی، شعر استاد حشمت الله شفیعیان. بله های مد خدمت استاد حشمت الله شفیعیان در استودیو برنامه در استکهلم پایتخت سوئد و بیننیا عزیزمون تونی تماس بگیرید در برنامه دمین برنامه وقتی که تلفنی اعلام بید و هر صحبت دارید و استاد در نظری پیشنهادی دارید و هر انتقادی هر چی دارید تونید مستقیم در برنامه صحبت بکید. بله ادامه این برنامه منو با استاد حشمت الله شفیعیان. بله استاد، گرانی ترانه تفنگ. بله استاد، به چه سالی ورمه گرده و از با خدمت این جریان تفنگ یه چطوری به سی مردم گلستان و حتی سی مردم ایران یه حالتی داره که جا سوال زیاد داره. ما زیر سال پنجابی وی حرکت مسلحانه مردم علل خصوص زمان چریک ها بین که خب جسته گرفته جنیا پارتیزانی میکردن، اما قسمت امالیورستان و خیلی در بخش های هنی او خوی خصلت انقلابی هنوی یعنی به ذهن نمایی متبادر به ذهن نوی. من یه شو نشستم خون با خون فکر کردم تحت تاثیر این جریانات، جریان مثلا سیاکل و امثالو که من مثلا چی بکنم. نمو با مردم هم آقا تفنگاتون رو زیر خاک درارید، نمیتونم بگم چی بکی تو. گفتم تفنگ بونم بیاد مردم تفنگ و در رابطه با تفنگ دفاع حیثیت آبرو خوشونه موجودیت خوشونه بونم بیادشو چی بکنم. هیدی فکر بیم که شعر تفنگ گفتم، شعر تفنگ گفتم و الحق رضا من فکر نمیکنم رضا ده من ایمانی رضا تا دنیا حضور شما بله استاد رضا سقایی واقعا با دنگ خوشش واقعا خیلی هم قشنگ و این گرونی ترانه خیلی ماندگاره و ما میبینیم که خیلی در مناطق مختلف ایران حتی گوش میان میشناسن و آشنایسن و به خصوص با شعری هنی جنابانی. رضا خیلی رضا هوشمندانه عمل میکرد و ترسی هم ناشت. یعنی تفنگ نوشتم، دالکه نوشتم، به این وسیله هم اذیت مکردن البته به این وسیله، بلکه بتونیم ما تفنگ بونیم بیاد مردم و حرکت ها انقلابی بونیم بیاد مردم که مکمل به اصطلاح شعر تفنگ شعر دالکه بی که در واقع هم باز رضا خنش خرمنیان و تیزن و کولان سختن یا در واقع مو اگو تاریخه بیدش. من چون هر موقع اسم رضا می هم متاثر می بخشن مردم رویشون شاد بود و جنابالی هم امیدواریم همیشه سلامت بود و ما قدرانتون هستیم با زحمتی که کشید و آثاری که پدید آوردید و آثار هنی داشتید کمبودیره خیلی استاد میرزاوند هنن کمبودیره این آثار جنابالی بی به نظرم بعد از رضا کلواتر رضا زنبی اون زمان بین امابی بعد از رضا تنیا خونده که تونست واقعا حق مطلب ادا بکر و زحمت بکشری شعر و سرسری نیرش میرزاوند بی سکم هم خیلی شعری میم به کسی این انتظار دارم که شعرم شهید نوه، یعنی شعر نموبای زحمت میکشم شعر بیان به یه آهنگسازی که آهنگساز این شعر بفهمه با این شعر کار بکن به گونه شعر بیان بود هنجره خواننده که مردم واقعا اون روح شعر اون محتوای شعر
او منظوری که ما داشتم و او به صلاح بخش فرهنگی و به صلاح مثبت شعران درک بکن. میزوان یکی دو آیمه بی که ما واقعا کارش قبول دارم که زحمت کشی. زحمت کشیری شعر کمبودیره زحمت کشی لیس شعر سوار که به نظر میاد که در اثر بخشترین کاری ها بعد انخلاب شعر سوار بی که میزوان این کار کرد و من دیشه داشت تشکر میکنم که مثلا این زحمات رو نکشی شعر کمبودیره هم در واقع هم هد این مایه ها بی یعنی دفاع جنگ به حیثیت ناموسفا کرده همش دی مایه ها بی. بله استاد شفیعیان جناب علی سردبیر عوض میخوام سردبیر نشریه حرف لور بید. بله دوران موبوی قتلی ها زنجیره ای تقریبا دو زمان از با خدمت شما ما در تهران سردبیر یه مجله بیم بعد باید که دوستانمو که آقای فولادی نماینده مجلس بید دوست نزدیک من البته با ایشون صحبت کردیم که خب سیش ما مخاطبیمون کاملا مشخص نکیم بیایم و این کار رو دلیورستان بکیم مثلا موقعی سراسر ایران آیم نشریه میه تورست مخاطبت همه مردم هن. اما مشخصا چون هر ایران یک کشوری که در نظر ملیت فدرال هست در نظر قومیت چند ملیتی هست بله چند ملیتی هست برای اوشا فرهنگش یه جوری هست که لیارا جوری هنی هست از با خدمت لیارا و کرده جوری هست که مثلا ترکی های جوری هنی هست متوجه عرض میسی کسی هم که مثلا چیه نه مجله نه یا مثلا روزنامه نه اداره میکرد مخاطبش مشخصا بنونه که پارسی دونن بله. اما همه بنونه که پارسی دونن همه بنونه که فرهنگ شما سیگ نی درست تصمیم گرفتیم آقای فولادی این کار بکیم امامو حرف لیو را نه مجاوز آقای فولادی گره تو و به صلاح خون تنیا با دو سی نفر من جمله کورم آقای سراب جوادی بیا کورم بیا چند نفر هنید دوستان آقای حبیبی بیا ایتون که یادم بود آقای یارمدی بیا که به صلاح صفحه بندی میکرد کمک میکرد کاریکاتور میکشی بخ یه تعداد خیلی معدودی بیامو شروع کنیم هر پلیو رو به اولین شمارش نوروز سال 77 مدر منتاشت جایی که طبق معمول ختمش شما یه ختمش انتقادیه انتقادی به این مفهوم که ما آیم می نیستم برسم قلم بیرم دستم افراد رو ستایش بکنم چون ما بجز خدا کسی نقابل ستایش نبونم چرا میتونیم کسی که کار خوبی کرده بیام اما در عرصه سیاسی ما هیچ کنه تایید نمیکن واقعا در نتیجه خود ختمش ما ختمش سیاسی همیشه هم هیچی نبیه در مثلا چی ها که قلم زمه به صورت مطبوعاتی حرف لیران ما عرض به خدمت در نروز 1377 و درد ما در گرما گرم بوبوه قطعه زنجیری که به قول عزیزی البته یعنی به عنوان مزاحم که در انتخابات داشت پرسیدی که نظر در مورد خطی ها زنجیری چی نه این هم خوب بنده خدا ترسسی که مثلا توضیح به خطی ها زنجیری چی نه گفتی خطی ها زنجیری بنا که به زنجیر کشن شدن عجب به زنجیر کشن شدن بعد از به خدمت در او حالت امایی کار کردیم و خوب مردم خیلی استقبال کردن یادم شمار اولین شماره شد که مدام زه ظرف سه چهار روز اول نایاب بی بله به این صورت بعد این خط ند هی ادامه دیمو تا سال یعنی سال گذشت بی دو سال هلوش سال 78 که اما دیمو نخیر و از آنچنان نه که اما در بتونیم بمونیم و در همه یا فشار دیم بی واقعا یعنی یعنی که مهاجرت ترجیح دیمونه برسای مامو وی کو یعنی دو دنیا ما می دنیا بله ان شاء الله همیشه زنده و سلامت باید استاد تلفنی داریم در کرماشان بریم و بفهمیم خدمتتون بله کاکا رضا در کرماشان های روی خط
کاکا رضا کرمانشان. الو، سلام علیکم. سلام، ایوارتون بخیر. وقت بخیر داداش عزیزم، حالت چطور؟ خوبی؟ سلام عرض کردم، ارادت دارم خدمت شما. بفرمایید، هستید روی خط. آقا ممنونم، برنامه خوب دارن. سلام عرض کردم خدمت استاد عزیز بزرگوارمان. علیه السلام. خیلی خوشحال بیم، واقعا برنامه خیلی خوبی دیرین. حالا کرماشا سلام کم، حتی او جایی که تشریف دیرین دست بوس دارم، واقعا عرب برنامه خوب دار. ممنونیم عرب پیوندی اگد. خیلی متشکرم. دست خوش بید. ممنونیم، سپاس. بله، قربانت بون با عزیز اگم. قربانت عزیز دلم. خداحافظت. بله استاد، دوست داریم هنی مطلب زیاد است، صحبت زیاد است، دوست داریم استفاده بکنیم میده تجربیات و نظر جناب عالی، ولی هنی دوست داریم که شعر دکنمی خودتون گوش بکنیم و بیننده هم دونم که ایسه حتما منتظرن تشکرن که دکنمی خودتون بشنون. عزیزان اگر کسی هم بینی تو اگر سوال داره ارتباطات تلفنی رو برقرار بکنی تو. بله حتما ارتباطات برقرار رو بینانی عزیز تونن تماس برن و برنامه و هر صحبتی دارن با استاد و نظری دارن مطرح بکن. یا یکی دی شعری که باز هده ما حسنه که دواره یعنی مدکلمه بخیم یه بار خواهش بی. وقت هفت آسمو آسارناره منم، وقت هفت آسمو آسارناره منم، وک چشاش انتظاره هی منم، وک عمرش نیایه و سر حرف دلش، وک چش دینه جز تون ناره هی منم، وک نال نالشم مثل گلالی شروز، وک سی سید چشاکت بیقراره هی منم، وک افدوش تونی ماهش تونی جونش تونی، وک سی تو بیستاره بی ستاره هی منم، وک پا نیاد بیاون غریب ما چونی، وک هولش کف پا تو تلغاره هی منم، و نک با چش بسته هاور چشم چونی، وک خلوت دلش خاطر یاره هی منم، وک دنیان همه کرده بسیقه نفست، وک دنیان همه کرده بسیقه نفست، و نک دلش دنیا یت پاره هی منم، و نک چی گل اوری هاد آسمون تو، وک سی تو نم نم اور بهاره هی منم، تو سوار شهر جادو مثل اسم حرف تو، تو سوار شهر جادو مثل اسم حرف تو، وک توز پشت پا اسب سواره هی منم، وک توز پشت پا اسب سواره هی منم. دست خوش استاد، واقعا زیبا، لذت می‌بریم دکنمه جناب عالی و شعریه جناب عالی. بله، یکی ده شعریه جناب عالی که استاد میرزاون هنه شعر
کم به دیره. بله. تلفنی میریم آقای میراقی. یه خط آقای میراقی یه خط هستید. عبارت بخیر ده خورمه و. سلام دارم عبارت بخیر. هستی روی خط. اردنگ ایمان مشنوی. آقای شفیان. الو. الو بله. سلام آقای شفیان. سلامت و عزیز. مسعودم خرم‌آباد تماس میگیرم. ما اگه طرفدار داریم خوبه آقای شفیان. مخلصم کم مسعود عزیز دلم. مسعود نزدیک خومونه یا مسعود اولیاتری هستی؟ در خودم مسعود خودم. خوبه. خب سپاسگزارم مسعود جان. در دیر ما حسامت عزیز. از بعدن خدمت باید. سپاسگزارم. خواهش میکنم. خیلی خوشحال میام. خواهش میکنم. ممنون خلاقت. ممنون در تماست. ممنون. متشکرم. من استاد یکی در ترانی ها خیلی زیبا جناب علی که استاد میرزا من هندش و خیلی هم یک حس خاصی داره و که نونه مر آماده بود و تا فرمان یه کسی مو پخش بکن. بله بله تا آماده بود اتاق فرمان پخش میکن سیمون که این کم بود دیره به چه سالی برمیگرده؟ کم بود دیره؟ از وقت خدمت کم بود دیره بعد یک اوج هند بید یادم میاد او اوج فشاری بی که ریم ملیت سال 53 آوردن. بله هو هل هوش 53 بی که از وقت خدمتت ما کم بود دیره میگوتم. بعد کم بود دیره اول آقای اسکینی اجرا کرد. بله بعد انقلاب هم مجددن شرایط ترواقع مشترک بید. بعد آقای میرزابن هم اجراش کرد که اجرا هر دو هم خوبی مده هر دو هم راضی میدیش هم سلام عرض میکنم خدمت هر دو تاشو. بله ارادت داریم بجه خدمت شما. بله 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 تلفنی هنی داریم استاد میریم و بفرمان. بله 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 تلفنم قدری متاسفانه گورانی استاد محمد میرزاوند آماده کم بودیره با شعر استاد حشمت الله شفیان و یک مشتم و دوباره برمیگردیم در خدمت. منی تونم یفرین هنی بات بمونم ای دلم کچنینه سکون پر آخینه بیان
بله، گورونی کمبودی را با شعر استاد حشمت الله شفیعیان و زنگ فرز زیبای استاد میرزاوند. بله، مشکل تلفنی هست و احتمالا به خاطر ارتباطات داخلی و ایران که حل بود و تونید به برنامه تلفن مکید. تلفنی داریم کاکا ابوبکر کامیاران هست توی خط. کاکا ابوبکر کامیاران، سلام علیکم. سلام، عبارتون بخیر. الو، سلام جوارد و خیلالت خوب فرمو براگن. من سلام و از عدد دیرم خدمت استاد. سلامت باش، قربان شما، سپاسگزارم. از کردستان و لرستان و استاد دو جنابت افتخار که بی زحمت تو هستن بزنن کتاب شعر چیست دیری و ناو ایران پاش بوتو فرط طرف داره ما شعر و ادبیات لورین. سپاس بزار یکی شو معرفی که بزحمت باشه بسر چا پرسیاری یکم لما مستا ایتر زور ممنون. سپاس زور سپاس سپاس بوی و بو پیوندی یکم زور سپاس. بله استاد موان، که اگر کتابی بیای که در ایران چاپ بیای و تونن استفاده بکن معرفی کنن کتابی داخل سر هنی معرفی میکیم تبارک آخر برنامه. بله کاکا احمد دستونه سنندج ایست روی خط. بله متاسفانه قد بی تلفن. بله بله استاد، آثار جنابالی که چاپ بیای و علاقمندانی که میان بله میتونی شما کتاب فیلن معرفی بحیشی بله کتابی و فارسی هم مشتی از خاک بهشت. بله درسته. بله چون یعنی این از خاک بهشت اشعار فارسی ها یا بله. و استاد مجموعه دو بیتی لوری هم دارن که لوری و فارسی هم لوری و فارسی ابریق در کوچه شیدایی که حاضر چاپ وقتی که چاپی بله. حتما اعلام میکنیم تو برنامه. متاسفانه یه البات باسی به هر حال یکیش بله. کتاب که یه سال هنشته چاپش وقت بفته یعنی الان مثل بله. آماده با یه مشکلی پیش شما برن. درست، همین داریم که تیت چاب بود. بله و اشعار هنی استاد که متاسفانه تیت چاب نویه و برای شعر فارسی استاد بی خواهش بله مشتی از خاک بهشت اشعار فارسی استاده و اشعار لوری استاد معمولا اینترنت تونید بجورید و در وبلاگی ها هیستا. امیدواریم که یه روز چاب بودن و عرضه بودن به جامعه. استاد بله تلفن هنی داریم، اجازه باید وقت بریم. بله بله تلفن داریم در اصفهان، هست روی خط. عبارتون بخیر. الو سلام. سلام عبارتون بخیر. وقتتون بخیر، حالتون خوبه؟ ممنون، سلامت باید. هستیم در خدمتتون. ما بختیاری هم از مردم حومه علی بوده. به به، باعث افتخارم که با استاد متوای شفیعیان آشنا بودم. سپاسگزارم. ممنونیم. باعث سربلندی تمام لورا بختیاریا و مردم اصیل ایرانی. بزرگوارید عزیز. سلام عرض می‌کنم خدمت همه‌تون. خواهش کنم. واقعا خوشحال بودم. ان شاءالله که همیشه سالم بود. سلامت بود که خوشحال بودیم. تماست. خداحافظ. سلامت. بله استاد، ده موسیقی لرستان به خصوص ده بخش ترانه ها و بازخونی که ترانه هایی که بازخونی مو توسط خواننده ها جدیدتر یه دوبرخونی داریم ده موسیقی لرستان. نظرتون چی نه؟ یعنی فکر میکید دوبرخونی خوب اگه نه به چه شکله؟ از با خدمت شما قبل از یک جوه ای سوال شما رو بیم خواهش میکنم که خیلی چون خیلی دیگه شعرهای که الان تب دوباره خوانیم و
اسامی حادثو که مثلا مینی نبی و نتیجهاشو الان زنان و اغلب هم در دوستان خوم هم هستن به یه صورت. اما یعنی اول من معذرتان با هم و سوی بعد بکنم. خواهش میکنید. شعر که دواره خانیم هنسه که یه شعر دهنجره هر خواننده داره. مثلا من یه شعریم هم. من شعر تفنگ نه. مثلا مخدم به رضا. بعد رضا تا جایی که من یاد دارم نونم. تا دوازه نفر هننش. تا الان و تا الان. حتی ترجمه فارسیش هم هنن. تو فن آهو قشنگ برادر کشی ننگه تو هنن. اما او چیه که در ذهن مردم میمونه و به عنوان خاطره میمونه هیو صدا اوله یا یکی که در بود روانی و روانشناسی اجتماعی بمونه به این صورت. اما سکو ما ایشه توصیه میکنم و مشخصا مردی طرف صحبت خواننده های اکمی ها به خیلی خوش است این مردم کار بکن و به خیلی خوش کار فرهنگی میکن اگر دونستون کار فرهنگی چه نه که خیلی نونن کار فرهنگی چه نه. البته هم معذرت میکنم خیلی طوری سریع صحبت میکنم لازم بکنم. سکو دوباره خانی ها هر شعری حامل فرهنگ زمان خوشه. یک شاعر در او بره خاص زمانی زندگی کرده. بله میتونه شعری های خیلی پیشرفته بودن. الان شعری های زمان حافظ الان هم درد مورن. درد امام مورن. اما ما در فرهنگ خمو علال خصوص در هیده اشعاری یه شعری های داریم و که به نظر ما دوباره خانیش و کار دوره سینی. اول این که شعر هر کهنشه بیا خاطرت بیایم این که آیا یه دوره سعی ما بیایم و شعری رو بخونیم و خواهیم مثلا پس کنم خواننده بیایم یه شعری رو بخونیم که او شعر حامل یه فرهنگ منحته بعد آموزی میکرد. مثلا بمیرم سی نازاری توتی و فرخی بمیرم سی دیبخون که دیرده مالد یا ما بازم معذرت میخوام خب او زمان باجگیری و سرگردن یا گلتی چو عجیبیه. مثلا کورکوره دارم یا باز نشه سبا گمان خاطر مرشد کشسه یا مثلا بمیرم سی مرشد خب باج دو هرورید. آیا واقعا او خواننده دونه داره چنه تبلیغ میکنه صرف نظر ده شخصیت مرشد خب و فرزندانش که خیلی محترمن بگذاریم دیگه. اما آیا فرهنگ باجگیرینه تو ناری تبلیغ میکنی؟ ای خواننده که در سری کار میکنی؟ ناری به مردم بد آموزی میکی به جوانی ها مردم بد آموزی میکی فقط به خاطر یک خود اسمت به پیشه و یکی که معروف های میگی کار میکی و یک کار اشتباهه. اما فقط در صورتی میتونیم و دواره خانی بکیم که اولا به نظر ما دواره خانی کار بسیار اشتباهه. در صورتی ما میتونیم مثلا دواره خانی بکیم که مثلا مثل مرغ سحر که مثلا هنن اون زمان مثلا هنن شب بعد مشروط که مرغ سهل ناره سر کن داغ مرا تازه تر کن زمان عرف قزوینی. حالا آقای شجریان هم مثلا یا مینه این سه موضوعیت داره این زمان چی و او زمان مهونه میان مهونه چی اگه شعر مترقیه به این صورت یا اشکال ناره چون بیتر مهونهش با موسیقی به صلاح با ارکست بیتری یا فرق میکنه. ولی در فرهنگگیوری متاسفانه شعری های مهونند که من موقع نمیخوام اسم بیارم. اما اگر این کار رو بکنم بعدا یه برنامه مینیم مشخصا یک ساعت دو ساعت با اسامی دیگه چون در روزنامه هم چند گریم اعلام بشو کرم گفت من این کار رو نکید اما سنگ به سنگ مینیم و سر یک به خاطر فرهنگ این مردم شما صاف میاد و یه شعر مهونند میارم نیدش میاد پر کارتو دونی این کار رو نکید و سیاک این کار سی جامعه ما کاملا ضرر داره و مثل سم به نظر ما درسته. خیلی ممنون استاد. استاد پنج دقیقه برنامه منم متاسفانه برنامه وزی خلاص بی و وقت بیشتری داریم که در خدمت جنابی بود. هر دوست دارید شعری حرف دل خیلی فکر میکنم مردم دوست داشته باشن و یکی در شعری ها معرف جناب عالی هر سیمو دکلمه بکید پایان برنامه چه شعری؟ هر امکانی داره شعر حرف دل ممنون موید هر امکانی شیستی تو شعر حرف ده موسیقی بیا؟ بله هم کاری میکن بله اتفا بی تو ده آسمان ما مجی چپر
نمیزنم. بی تو در آسمان ما ملیکه پر نمیزنه، هیچ گدی ای شو دراز بونی سهر نمیزنه. عشق تو چی درخت پیر ریشه زید جونم، عشق تو چی درخت پیر ریشه زید جونم، ریشه عشق کونن تیخ و تبر نمیزنه. بی کس یونه تیچه سه کبوتر سخته پره، کلیونه ده باغ کسی کوب کمر نمیزنه. درد ما درد بی دوا، مرگ ما مرگ بی صدا، هیچ گد مرگ بی صدا ساز کمر نمیزنه. عزیز دل مردم منم، عزیز دل مردم منم، پرس دلم هاد دلم، هر که عزیزش بمیره شونه به سر نمیزنه. دکیشه باغ من تو کشه سه دیوار بلند، دکیشه باغ من تو کشه سه دیوار بلند، دکیشه بون بسته که بش هیچ که گذر نمیزنه. عشق تو سوت بلبله، عشق تو سوت بلبله، غصه تو کر کرده منه، آیم عاقل کده حرف با منه کر نمیزنه. سرمه نکشته چشی ها پرده گریبه چی مند، سرمه نکشته چشی ها پرده گریبه چی مند، هیچ کسی سرمه سیاه ده چشه تر نمیزنه. گوتم تو عمر جونمی، حرف سر زبونمی، نو نسم که تالم جز تو به شر نمیزنه. گوتم تو باغبونمی، گوتم تو باغبونمی، نو نسم جز تو کسی تش بلیز غصن به هشگتر نمیزنه. تش بلیز غصن به هشگتر نمیزنه. بسیار عالی، بسیار زیبا استاد، ممنونیم. امیدوارم که بیانی عزیزمون هم لذت برده بانده. خواهش میکنم. ولی اتمنی طوره. خواهش میکنم. سعی کردم کمش کنم، کوتاهش بقیم یه مقدار که. خیلی ممنون. متاسفانه وقت زیاد ناریم که بیشتر در خدمت رو بویم و در حضور جناب عالی استفاده بکیم. بله استاد، پایان برنامه هر حرف خاصی، هر سخنی با نسل جوان، شاعری جوان و مردم و بلا هر صحبت خاصی دارید در خدمت بیستیم. عرض و خدمتت، من با شاعری جوان توصیه میکنم. عرصه ادبیات عرصه خیلی وسیع و خطیره. سکو شما هر رشته تحصیلی که تصور بکی، تو تعداد کتاب مخصوص خوش دارم و تا حدود کمن، ولی ادبیات شما هر چی که مهونی مینی هنی هم هیچی نوی، هر چی که مهونی مینی هنی هم هی هی ادبیات کشور خود آیم کشور خوش وای با حالی کسی که ادبیات مهونه خود قطعا باید صرف نظر دیگه که ادبیات کشور خوش رو بفهمه، آثار ماضی و حال رو بخونه و شبانه روز مطالعه بکنه. باز اگر با فقط آثار کشور خوش رو بخونه، به نظر من یه عمر تکافو نمیکنه، کافی نیه. به نظر من شاعری های که کسانی که میان در عرصه شعر، ما به جوانی ها توصیه میکنم یا پادی عرصه ننین، چون یه عرصه خیلی خطرناکیه.
یا اگر پامین دیه نه واقعا تا کارن نفهمن دست و قلم نورن بنیسن. چون اصلا شعر ایطوریه هرچی بیشتر بفهمی بهتر شعر میگی. بله لازمش یعنی که تجربه و پختگی میاد. دقیقا من دارم خیلی خیلی خلاصه حرف میزنم، الان خصوصیه که اگر می ها این کار بکن کشور خوش باید بونه، ادبیات مملکت خوشه، ادبیات اروپایی نه، حتی ادبیات جهانی نه، گردبرداری بکن تیکه تیکه باها بونه، عمرش هم تازه تکاپونی میکن اگر چنی بکن که بتونه شعر به. ولی متاسفانه ما چه در عرصه شعر، چه در عرصه مثلا موسیقی بچی های هنی هر که یه تیکه یاد میره شروع میکنه از قلم میره دست شعر مینیسه، یا روی تیکه کمونچه یاد میره اسم خوش منیه آهنگساز شروع میکنه آهنگ میسازه، که به نظرم یک کار اشتباهه. دونی ممکنه یه جروی شعری به یه آهنگی بسازه یه مقدار یه کمی میونه جامعه مطرب و یه زیب فراموش مونه، ولی کار خوب تداوم داره، چون این کار خدمت هست، بجز زحمت چیه نی؟ فقط خدمت هستی جامعه، البته ما به این خدمت شخصا افتخار میکنم. بله ممنونیم استادی، ما هم افتخار میکنیم به جناب عالی و به فعالیت ها و آثار جناب عالی. خواهش میکنم. حیف که برنامه مون خلاص بی و دوست هاشی میشه در خدمتون بایم، امیدواریم که در برنامه ها هنیز خدمتون بایم و بیشه از خدا بکیم در جناب حضور جناب عالی. سپاس گذارم. ممنون مشکریم. خواهش میکنم. بله بینانی عزیز، برنامه مون به خلاصی رد و امیدواریم که برنامه لذت برده باید و امیدواریم که بتونیم هنی برنامه های سی تو درست بکیم و در خدمتون بایم. خورموه خورموه یه روزگاری دل ایلام شاد موهوان و بهاری، که الوان او میکه برفیان نساری، کل شادی میزنند بختیاری. ایوارتون به خیر و شادی تا ایواره هنی، خدا گپ نگهدارتون باید.